صبح 30 مای سال 2023 کارمندان کمیساریات حربی شهر پنجکند امرا با نمایندگان مقامات محلی به سه مکتب رقم 60 و 64 در دهه رکناباد و مکتب رقم 21 در دهه زمتود جماعت وارو تشریف آورده. از این سه مکتب 9 خواننده صنف 11 از جمله علیشیر بایمارودوف و سپر روزقدوده را با خود به کمیساریات حربی بردند. بنا به اطلاع دریافتی با آنکه تا انجام موسم بهاری دعوت به صف قوه‌های مسلح تاجیکستان همگی 2 روز دیگر باقی مانده است، پنجکند تا حال نقشه دعوت را اجرا نکرده است و برای اجرای نقشه باز به 25 دعوت شونده دیگر احتیاج داشته است. به این دلیل کارمندان کمیساریات دیده امید حتی به مکتب‌های میانه دوختند. به گفته منصوبان پایگاه خبری بامداد، در جریان این عملیات ابلاغ و در مکتب‌های میانه جماعت واروی مقامات روی اون خوانندگان تمرکز کردند که هرچند هنوز در صنف 11 تحصیل میکنند ولی سنشان الکی به 18 رسیده است. قانونگذاری تاجیکستان به خدمت حربی بردن خوانندگان مکتب ها را تا ختم مکتب منع کرده است، حتی اگر آنها به سن 18 رسیده باشند. پدر یکی از خوانندگان ابلاغ شده در صحبت تلفنی به بامداد گفت کارمندان کمیساریات حربی به آنها اطمینان خاطر دادند که با آنها در کمیساریات تنها صحبت خواهد شد که آیا یگان نفر شفق به اختیار خود به خدمت رفتن را دارد یا نه. اگر نه آنها را جواب میدهند. بعد صحبت گفته است کارمند کمیساریات به والدان آنها هرچند قانون به خدمت بردن خوانندگان مکتب ها را منع کرده است، در صورت اختیارا رفتن شهروندان کسی مانع آنها شدن نمیتواند و برخی والدان ترس دارند که در کمیساریات فرزندان آنها را میتوانند با هر رو و واسطه از فشار و ترس دادن میتوانند مجبور کنند که برای اختیارا به خدمت رفتن عریضه نویسند. دعوت به صف قوه‌های مسلح تاجیکستان در سال 2 مرتبه در بهار از 1 اپریل تا 31 مای و تیر ماه از 1 اکتبر تا 30 نوامبر دوام میکند. به خدمت حربی به مدت 2 سال جوانان از 18 تا 27 ساله دعوت کرده میشوند. هر موسم دعوت به ارتش در تاجیکستان امرو با شکایت از ابلاغ جریان میگیرد. ابلاغ یک شیوه اصلا غیر قانونی است که کارمندان کمیساریات‌های حربی و مقامات محلی جوانان سن سال دعوتی را در کوچه بازار دستگیر کرده به خدمت میفرستند. در بسیار موردها خویش و تبار جوانان ابلاغ شده تن و بعد چند روز خبر مییابند که نزدیکان گم شدهشان را به ارتش بردند. همین طور مقامات گاه والدان جوانان دعوت شونده را که در مردکاری در روسیه اند گروگان میگیرند و تن و بعد بازگشت فرزندانشان جواب میدهند. در جمله چنین شیوه های مجبورا به صف ارتش بردن جوانان را محکوم میکنند و میگویند مقامات حربی باید شرایط را در ارتش خوبتر کنند تا که والدان با دل پر فرزندانشان را به خدمت روان کنند و جوانان نیز از خدمت حربی نگریزند.